بیننده‌های عزیز تلویزیون، باز هم سلام داریم خدمت شما. طوری که در تصویر مشاهده میکنیم در کنار یک فامیل مستضعف قرار داریم که واقعا در این شب و روزهای زمستان اینا هیچ چیزی ندارن و از طرف یک برادر خیری که نام از اینا در گفتن که در برنامه گرفته نشه مبلغ 10,000 افغانی کمک شده. و حالا خواستیم که از اینا سوالات داشته باشیم که در این شب و روزهای زمستان اینا زندگی خود چگونه سپری میکنن. حاجی کاکا جان سلام. سلام علیکم. زنده باشین. خوب خیلی. شکر الحمدلله. زنده باشین. شما در این شب و روزهای زمستان همین زندگی خود چگونه سپری میکنیم حاجی کاکا جان؟ واقعا در این شب و روزها خیلی خنک هم هسته. اصلا این تو به شما بگم نه زغال داره نه کنده داره نه هیچ، نه آرد داره نه روغن داره، هیچ چی نداریم اصلا. حاجی کاکایی برادر خیری که پیدا شده برای شما کمک‌های نقدی کردن، چی گفتنی داریم بر اینا؟ ما از یک جان تشکر میگم، خیلی خوشحال شدیم که واقعا به این شب زمستان غم ما غریبار بخوردم. خیر باشه حاجی کاکا، خداوند مهربانه. انشالله که در این شب و روزهای زمستان دیگه دوستای هم باشن که با همچون فامیلای کمک کنن انشالله. از بابا بوزی بابا. شما چه کار میکنیم؟ من گریه نکنیم. من صبح تواشو مرگمش میفرشم. بابا گلی کال موشم نیه. تاشم سیری به سودا میکنم موشم نیه. اوی سیری پیر با چه کار میکنین شما؟ تواشم نون بستونه میارم من نون یخ میارم من. همه گذاره ما میشه همه خونه را ما کرایه من پول کرایه مردان بدال بیرو کردم. جواب دادم گذاره شما بیری چی بری خیر بری که شما پول آورده. زنده باشین. این تپلکا چی کار میکنن؟ کی؟ این بچه ها اینا چی با مسجد میرم، اینا با مسجد میرم، اون با مکتب هم میره، با مسجد هم میره، اون یکی با مسجد میره. مدرک من گاهی وقتی میرم رخشویی میکنم همسایه ها. ما پول نداریم، سرمایه نداریم. سرای که ششتی من خود شما نه؟ نه بابا. کرا میدین؟ بله ها. چند کرا میدین؟ 3,600. 3,600. بیارک من گری دارم. یعنی گزار زندگی دیگه نمیشه؟ نه. خیر خداوند مهربانه انشاءالله. ما مردم خواهش بندیم که ما میگم که ما اگه ما رو میبینیم ما خیلی مسکینیم، ما خیرات بدیم کمک کنیم. آن یک برادر پیدا شده برای شما بستونیم بابا. نقدی کردن انشالله به حق اینا دوای خیر داشته بله بابا ما مشکل میشه به شما گمشه. خدا مهربانه انشالله. خیر بینم بابا، تشکر که غم ما غریبار ما تشکری میکنیم از شما مردم که با ما کمک کنیم. ما خیلی خلقنده ایم. ما پول برق نداریم. با ما 900,000 پول برق میره. راست میگه مشکلات هسته. انشالله که تجار دیگر هم پیدا بشه که به همچون فامیل های کمک های داشته باشن و اینا را از سردی زمستان انشالله که نجات بدن. دوستای گرامی، تا یک فامیل دیگر که باز هم در خدمت شما قرار خواهیم گرفت، همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم برای از این فامیل ها در این شب و روزا انشالله که کمک داشته باشین. وقت شما خوش باشه. خیر بینید. خیر بینید. اونامه چیه که خیال نقدات میکشن به کلمه؟ کجا بیدی برو؟ سرزمین چه داره؟ برو چه برو به در سرم این مامان اوروز. برو به در سرم این مامان اوروز. خب به می گله اینا بگو. خب بگو شما میغ خجالت نکشیدیم ابرو مال ببردیم مدام تلویزیون میشینیم گریه میکنه که با ما کمک بدی. یار ما برو سکو چی قدادا میکشم به شیشتم مدام تلویزیون شیشتم. همه ما رنبو شونده اونجا دلچینی و شکران رنبو شونده اونجا به گریه شروع کردن که لاک سیوا قداد میکشه و لیلا خور بشار میکنه. مامان اورو سیوا همه ما اونجا با زیر چاده سیوا که گریه میکنه. پاگ ابرو ما برات تو برو سکو بو پیار ما چی میگه؟ ما خود ما دیشا ندیدم. برو بگو زنگ زنیم ما کسی که بیامده به شما کمک داده که اون پاک کنه از تلویزیون. برو خودی ما خوب میگم امروز پاک کنم هرکی بفت زنگ زنیم که تلویزیون پاک کنم. بگو ابرو ما پاک برفت شما مثلا خجالت نمیکشی به دام تلویزیون گریه میکنه. خب برو جو برو. انا میرم. وای عباس. بله. اگه اونا چیز نمیکردن این شماره تلویزیون بستونک بیار که من زنگ زنم بگو. باشه بگو دیگه این کارا نکنه. خب مثل گدا گریه میکنن که ما کمک بده.
تمام اشتنی عباس ایلا خوی خیلی بگو شما خجالت نمیکشین نمیشرمین از این کارا خود چی کار؟ خود به او در نزدی شه تا تلویزیون در تلویزیون من خجالت خنده نکو چرا؟ چره کوپیاتو کجا باله بوم پیشه میفهمی چه کارشو 50 نفر قوما زنگ زکش چه اینایی تا کار کردن زن مرد شما دم تلویزیون بشید دقیق بود همسان طرف نگاه که دم تلویزیون بشید گریه فرشونه میگن که ما کمک ما نداره فلان خب برای من تلویزیون بیامده بیدن کمک میدادم با ما 10,000 ریپه دادم بیلا 10,000 ریپه پول کمه شما هیچی نی با روی سطح میفهمین نی با می شما ندارید که ما خجالت میکشیم ما خجالت میکشیم پیش مردم پیش مردم ما خجالت میکشیم بابا برای من خود پیار میگم اما تا کجا خودی من راری میگه ایش به طرف از اون کمک میده این خیرات خوریه من هم خیرات خوری میکنه بچه ما موجوبرمون خود پیار میگوزیم و چه میفهمه خیرات خوریه بیا خود پیار میگوزیم بیا شما این کارا میفهمه بیا تو میفهمی ما سرال کرا میدیم داری په پول نیه نون خوش میکنه پول نیه یک کل کلونی خود چکارن که بدنش گری به دست خود بگی از اینکه خیرات جمع کنی تو بچه تو نمیفهمی ما میفهمه تو با من اینجا با گفت مفت نزه ماما چگاره؟ سعی کنی بابا این چی میگه؟ چی میگه؟ چوب یک دقیقه بشی هرگز پدر بگو چی میگه؟ ماما خیلی کار اشتباهه خیلی کار خرابیه چیکار کردم؟ آخه شما کم دارین ندارین به خونه خود که میرین مدام تلویزیون میشین گریه میکنین دیشب ماما به پیش تلویزیون خب تلویزیون نگاه که یک دم پیار ما کانال زد دیدم که شما زن و مرد بشیده بودین گریه میکنین ما نداریم ما گریه میکنیم قیق واقع بنداختیم میفهمین چه کاره به خونه ما یعنی چگاره؟ چگار میشه؟ به خونه ما هم اعصاب خراب هرچی به گوشی شما زنگ میزنین گوشی خود جواب نمیده شما خود چگار کردیم ما؟ ماما بعد آبروی سیاد و پیش هم میره ما رو تا کوچه اینا و تا بازار میبینن بگو شما اینا بابا شکم گوشتی خود گپ میزنم خبر ندارن که من گوشتی عباس جون با خدا مادر من هم گریه و پریشان شکم شما سیره شکم ما نیه سر شکم شما سیره ماما گوشنم ایگات پا شما اسیری تحوالا میشه گوشنم بمانه ما با تلویزیون خود نشون نمیده گریه کنه زن و مرد شما گریه میکنه خوب کار کردین کاکا خوب کار کردین پول دادن 10,000 روپیه دادم 10,000 روپیه تا دو ما خرجمونه اینه شما میفهمین که با خونه ما چی حال مالک ما چی کردم ما بخونه چکار چی حال عباس ما ابروسیت داریم بابا ماما یک دمشه با خونه ما بیاین شما رو میبینم ما ابروسیت نداشتم خواهی کار اشتباهه این تا گوشنگی بموره تلویزیون خود نشون نمیده ما شما اختیار خدا رو انت جواب آدم میدم ماما حالا زنگ زمون تلویزیون نده که من پاک کنه تلویزیون گپ کم کن که اختیار خدا رو آخه ما پیار هم ریکت به سر شما پیار تو ریکت افتگاه رقم بیا که جواب پیار تو رم بدون وخیگ شکم شما سیره کاکا ما موشا خونه ما گوشنگی مال دومرو میره گپ نزه ماما او که برای گوشنگی خور میکشه ما زنگ زدیم تلویزیون کنیم چیزا شما پاس کرده او پاس کرده برای کار خورو او پاس کرده او چی میفهمه گپا بیعقلی خوش خود شماره داریم از اون مرتکاکی ما این کار خوبیه شماره دستی بابا بداره برون بیارم چی؟ شماره برو بیا که ما برم خونه برم زنگ زدم نه کجا میاری؟ باشه بیارم بابا آخه دیشب ما شیشته بودیم یک دم میبینید شما زن و مرد شما شیشته اینه گریه میکنه که وای ما نداریم ما گریه میکنیم بگو چی داریم ما کمک بده چی داریم ما کم داریم شما نه چی داریم هم نون خوش که پیدا شه کار خوب نیم دم تلویزیون خود نشون میدیم با نون خوش کم پرده میشه که روغن نباشه برنجی نباشه ازومی نباشه زغال نباشه پرده میشه کاکا پس خوبه دیگه اسمت بریم دم تلویزیون خود نشون دیم کار کنیم که به شما کمک بده خب کچگار مجبور هم دیگه شب زمستونه نه کار غریبیه نه از این چیز دیگه غیر گپ مفت میزنی برو پیار خان سلام بگو هر کسی مر به قبر میخزنه تو به قبر میخزنه کاکا اختیار خدا رو ما ابریست نداریم ما ابریست نداشتم مردش به پیار تو بیاورد 10,000 پول بخونه ما بخدش کنو کرد پس چی خیلی شب زمستونیه خدافظ خوش آمدی گپ مفت هم میزنه فقط مرد مشغال پیاره بره 10,000 یا 15,000 پول بیاره بگم مامینا بگی خرج کنه دم زورن ولی شما بیکاره این شهر زمستون سیکو
هم دو ما خرج میکنم میشه خاکی. همینه شماره او. شماره تلویزیونه. خالی کار که بدادم شماره. با شما زنگ زنم. بگید. بله سلام علیکم. خوبیم برادرم، بخیریم، سلامتیم. خوبیم بخیریم جان، شما جوره؟ برادر جو تلویزیونی؟ بله یا دفتر تلویزیون جان برادر، در خدمتیم، بفرمایید. برادرم این برنامه‌ای که شما دیشب از این کمک‌ها که پخش کرده بودیم، این برنامه این فامیل که پخش کردیم امیر پاک کنیم، دوباره پخش نکنه. چی رقم؟ خب کدوم فامیل میگی؟ اون فامیل مستحقی که دیشب پخش شد. چرا برار خیریت باشه؟ انا چره نداره برار آخی. پاک ابری مار ببردم اینا. خب دیگه جان برار، ما اونا مستحق بودن، با ما مراجعه کرده بودن، ما بیامدیم از اونا گزارشی بگرفتیم، به تلویزیون دیشب پخش شد. مشکل خورده. پاک کنیم برادرم، امیر پاک کنیم، دیگه پخش نکنیم. دیگه خود اینو اول درخواست دادم، ما تصویر اینا رو بگرفتیم دیشب از طریق تلویزیون پخش کردیم. امکان داره امروز ساعت یکم تکراری پخشه. نه دیگه تکرار نه، پخش نکنیم، امروز پخش میکنیم. خب باشه مشکل نداره، باز که شما درخواست بدین باز ما از آرشیو پاک میکنیم، مشکل نداره. برادر دیگه پخش نکنیم. خیر بینیم، تشکر از شما برادر، خیر بینیم. خب باشه هیچ مشکلی نداره، باشه پاک میکنیم حتما. باشه بخیر باشه، این خداحافظ شما. هیچی تکرار دارم، ساعت 1 بجه امرو مندازونه. گفتم نه که بندازونه که ابری ما پاک میره. ماما خودم خیلی جالب است که جنجاگه که شما چی کردین باشو نشونده. ماما تو بی تو آدمی هست میگه با من مدام خیرات بیارم. گیله کم از بدتر. او که دیگه بخورم خوشیالی خود رو میخور. ما میشناسم اینا.